اون چرا که من گفتم از توی اینها میتونه آموزش های باشه، میتونه مثالی باشه و شما زندگی نویسنده ای رو، کاروبار نوشتنش رو از زبون خودش شنیدی. امیدوارم موندگار بشه. لااقل 10 نفر، 15 نفر، 20 نفر، هرچی بیشتر بهتر، که اینها بیان تو این راه و اراده داشته باشن که اراده از همه چیزها مهمتره. وقتی که اراده در شما باشه، شما به دنبال نثر هستین، به دنبال موضوع هستین، به دنبال نوشتن هستین، از شکست نمی هراسین و اون فرمول همیشگی من عشق وقتی که داشته باشین تلاش میکنین و حتما جلوی راتون یک صدهای یک مسائل که بازدارنده وجود داره، از اونها هم عبور میکنین، اونها رو هم پس میزنین و وارد موفقیت میشین. حال یکی دیگه از آرزوهام براتون بگم اینی که دلم میخواد زنده بمونم و اون چرا که شما تقریبا از حاصل اون چرا که من گفتم و با اراده خودتون و خودتون باشید، نه بخوام من باشین یا یکی دیگه باشین، شما تالیفاتی داشته باشید، کتابایی داشته باشید، نوشته هایی داشته باشید که من یک ذره تأثیر داشته باشم در نوشتن این کار، که بسیار بسیار خوشحال میشم اگر این تأثیرم داشته باشم. خب دوستان، قدیمی ها وقت خداحافظی. هرچی در چمت داشتم گفتم، بدون رو در وایسی راحت حرف زدم باهاتون. هرچی که در توانم بود تجربه داشتم و چیزی نزدیک بیشتر از 60 سال این تجربه ها پیدا شده بود براتون گفتم. امیدوارم که تونسته باشم اونچه که به هر حال توی ذهن و مغزم بود و توی دهنم بود. بسیاری از وقتا، از وقتی قرار بود این برنامه بیاد، حداقلش میتونم بگم 4-5 شب من خواب نداشتم، فکر میکردم که به این چی بگم، چون اولین بار بود که این حرفا رو میزدم و برای اینکه حالا این جنبه آموزشی هم پیدا بکن داشته باشه. چیزی نمونده جز یک نکته اینجا مونده، بذار اینم بگم و دیگه خداحافظی کنم با شما برم، چون چیزی تو این هست که با دلم خیلی بازی میکنه. یه قصه دارم به نام قاشق چای خوری. این قصه یک قصه‌ای بود که سالها تو ذهنم بوده. این واقعیتی است که ما حدوداً 40 سال تمام یک لاک پشت آبی نه زمینی از نزدیک روستامون تو جاده پیدا کردیم و آوردیم تهران و اینها. داستان این هست: من چون کابوس مار داشتم، کله این شکل مار هست، از این میترسیدم. این در حقیقت شده بود شکنجهگر من. تو خواب و تو بیداری من آزار میداد تا این سالها و بعد کم کم اینقدر با هم دیگه دوست شدیم احساس میکردم کتابایی که من نخوندم حتی این خونده، چیزایی که او یاد نگرفته من بهش گفتم و هر چیزی که من میخوندم فکر میکردم اینم داره میخونه. و به هر حال یه بدوبستونی با این لاک پشت که موجود سرد غیر قابل به هر حال دوستی هست برقرار کردم. یه صحنه آخری داره، من دوست دارم اینو براتون بخونم. صبح سحر که تاریکی وا می رفت و ته آسمان و افق روشن می شد، از جلوی زمین اون سوی خانه می گذشتم. بدو می رفتم پیش درخت هایی که تا صبح یک لنگ پا ایستاده بودن و منتظر من بودن. صدای ماهرو می آمد. ماهرو که گفتم اسم لاک پشتی بود که من روش گذاشته بودم و این لاک پشت مخصوصا گذاشتم ماهرو که اسمش عوض کنم که بتونم باهاش دوست بشم. و این دوست کوچولوی دختری بود که همسایه ما در روستای سیرج بود که اسمش ماهرو بود. من اسم اون گذاشتم روی لاک پشت. بله، نوشتم که صدای ماهرو می آمد. شعری می خواند از فرناندو پسوا، شاعر پرتغالی قرن 20، ترجمه رامین جانبگلو. اونگاه که بهار آمد و من به دنیا نباشم، گلها با این هر سال شکوفا خواهند شد.
سرسبزی درختان از بهار پیشین کمتر نخواهد بود. پرندگان مانند هر بهار آواز خواهند خواند. حقیقت نیازی به من ندارد.